کسی که مرگ مغزش تایید شده، کسی که از دنیا رفته، وصیتم کرده گفته مانع نیست اگر شما خواستید عضوی از اعضای مرا به کسی دیگر بدهید. روایت نفی حرج زیاده. این مسئله واقعا حرجیه. فرموده و ما جعل علیکم فی الدین من الحرج. خداوند متعال در دین خودش حرج نگذاشته. حرج یعنی اون جایی که آدم در تنگنا در مضیقه قرار بگیرد و تنگنا و مضیقه یکی از مصادیق خیلی روشنش همینه، تا که کسی در حرج هم نباشد که نمیخواد عضوش را عوض بکند. لذا در این مسئله که بیانی هم رسیده از جانب اهل بیت علیهم السلام که نفی بکنند، اون نفی های هم که رسیده راجع به این مسائل طبی نیست که بدن کسی نجات می‌یابد. لذا انسان میتواند بگوید که این جایزه در صورتی که واقعا همچنین موردی باشد که کسی میمیرد و احتیاج به جگر دارد، احتیاج به قلب دارد، یا مثلا برایش مشقت خیلی سختیه. یک انسان نمیمیرد اما جگرش اگر عوض نشود برایش بسیار سخته، درد میکشد، رنج میکشد. خیلی بهتر اینه که از غیر مسلمان به دست بیاورد که در اونجا هیچ شبهی وجود ندارد، یا علی الاقل غیر شیعه